امشب در 24 تظاهرات گسترده در ایران در سالگرد آبان 98. تیراندازی ممتد در رشت، شیراز و کامیاران، فضای بسیاری از شهرها به شدت ملتهب. گسترش اعتراضات دانش آموزی دانشجویی به سایر شهرها. دانش آموزان دبیرستانی در شیراز عکس‌های خمینی و خامنه‌ای را از دیوار پایین کشیده لگدمال و پاره کردند. 24 آبان حراج بازار سنتی. اعتصاب هماهنگ و گسترده کسبه و بازاریان در ده‌ها شهر ایران. از واشنگتن دی سی این 24 است با فرداد فرحزاد. سلام به شما. نیمه شب در ایران، جایی که تظاهرات بی سابقه ای در سراسر کشور در جریان. معترضان در سالگرد آبان 98 و در پی فراخوان‌های گسترده به خیابون‌ها آمدند. این حالا سومین ماه اعتراضات سراسری در ایران. در رشت، شیراز، کامیاران و چندین شهر دیگه صدای ممتد تیراندازی شنیده میشه. در تهران معترضان در محله‌های مختلفی مثل دروازه دولت، شهرک غرب، سعادت آباد، جمهوری، جنت آباد، امیرکبیر، خیابان انقلاب و بسیاری مناطق دیگه آتش روشن کرده و شعار مرگ بر دیکتاتور سر دادند. آبان میدان انقلاب. آبان مترو صادقیه. ماشاءالله ببینید مردم ما 24 ساعت 6:30 بعد از ظهر آریا شهر صادقیه میتره کنن. آفرین واقعیت ها، آفرین. این گزارش رو میگیرم واسه ایران اینترنشنال. مردم عقب نمیکشن. اینا فکر کردن 2-3 روز مردم نیومدن تمومه، غافلگیر شدن.
24 آبان، شهرک غرب 24 آبان. الحج 24 آبان. اعتراضهای امروز طبق فراخوان‌های اعلام شده قراره در 2 روز آینده هم ادامه داشته باشه. نعیمه دوستدار، روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان از مالمو سوئد با ماست. خانم دوستدار، شکی ندارم که این تصاویر رو شما هم دیدید. به نظر میرسه که به جای بازگشت ناپذیری رسیده میزان اعتراضات. شما فکر میکنم که اغلب کسانی که اخبار اعتراضاتی که الان تبدیل به انقلاب شده رو دنبال میکردن شاید خودشون هم انتظار نداشتن که دست کم در روز اول فراخوانی که داده شده ما با این حجم از اعتصاب و اعتراض مواجه باشیم. اعتصاب و اعتراضی که فکر میکنم که همه من اینطوری تعبیر میکنم از زیر زمین در متروها تا روی زمین در خیابانها و روی پشت بامها در تمام طول شبانه روز ادامه داشته. یعنی از صبح با باز نشدن مغازه ها و بعد در داخل محیط های دانشگاه اعتراضات شکل گرفت. از حوالی ظهر اعتراضات در خیابانها بود که شروع شد در بعضی از مناطق به شدت و خب با نزدیک شدن به غروب فکر میکنم که 10 ها شهر درگیر اعتراضات بودن. اگر به نقشه اعتراضات نگاه بکنیم می‌بینیم که این شهرها در سراسر ایران پراکندن و بعضا شهرهایی رو ما شاهد بودیم که توشون شاید توی این مدت هم خبر اعتراضات جدی نشنیده بودیم یا برخی از شهرها در اعتصابات شرکت کردن که طبق روایت شهروندان توی این شهرها اساساً تا الان بعد از انقلاب حتی اعتصابی شکل نگرفته بوده. و خب فکر میکنم یک مشاهده دیگه مسئله حضور پررنگ زنان هست در اعتراضات توی بعضی از این شهرها که به چشم من خیلی اومد. تازه به در واقع اعتراضات سراسری پیوستن، میداندار اصلی در اعتراضات زنان بودن. و همچنان هم اگر که اخبار رو دنبال بکنیم میبینیم که با اینکه ساعتهای پایانی شب هست در ایران و بسیار دیر وقت هست، همچنان برخی از مناطق ملتهبه و درگیر اعتراض. خانم دوستدار، معمولا در کشورهای دیگه که اعتراضات به اینجا میکشید معمولا دولت‌ها عقب نشینی میکردن، یک امتیازاتی میدادن. جمهوری اسلامی به نظر نمیاد که چنین قصدی داشته باشه، بنابراین به نظر میاد که خودشون رو آماده کردن که یا سرکوب رو همطور ادامه بدن و یا سرنگونی رو باش روبرو بشن. درسته. البته خب خیلی تصورش سخته که ما فکر بکنیم که جمهوری اسلامی حداقل تو این لحظه یا مثل به هر حال
کشورهای دیکتاتوری که یک مقدار مدرن‌تر رفتار میکنن بیاد و بپذیره که در کشور انقلابی در حال وقوع هست و یا بخواد قدرت رو به شکل مسالمت آمیز واگذار بکنه. یک چنین تصویری رو نمیشه از حاکمان در ایران انتظار داشت. ولی خب اینکه معترضان ادامه بدن به حضور خودشون در خیابان‌ها، میشه این در آینده رو برای این اعتراضات تصور کرد که به همین ترتیب قدرت چانه‌زنیشون بالا بره و خب شاید بتونن دست بالا رو و در واقع قدرت مانور رو در عرصه‌های شهری و در عرصه اعتراضات و چانه‌زنی به دست بگیرن. در مجموع من شخصا خودم پیش بینیم این هستش که حکومت همچنان سعی میکنه که مقاومت بکنه، همونطور که تا الان تو این 2 ماهی که گذشته همواره گفته اساسا اعتراضی در میان نیست. همین امروز هم رسانه‌های وابسته به دولت ادعا میکردن که همه چیز در حالت عادی داره میگذره، اعتصاب و اعتراضی شکل نگرفته. ولی خب احتمالاً باز هم با در واقع دستگیری کسانی که اونها رو به نوعی دارای قدرت سازماندهی میدونن در محیط‌های شهری یا دانشگاهی به روش خودشون ادامه میدن و در این حال هم به نظر میرسه که مردم دست کم توی این 3 روز فراخوان با تمام قوا به میدان خواهند اومد و شعله اعتراضات رو روشن نگه خواهند داشت. ممنونم از شما نعیمه دوستدار، روزنامه‌نگار و فعال حقوق زنان از مالمو سوئد. تصاویری که از ایران علیرغم کندی اینترنت به دست ما میرسه بیشماره، ولی اجازه بدید تعدادی دیگر از تصاویر رو ببینیم از تجمعات در ارومیه، ایزه، بابل، بوکان، اقلید، اصفهان، بوکان و مرودشت. شنبه 24 آبان 1401 ساعت 6:30 شب شده. اقلید استان فارس، تظاهرات ضد حکومتی. کابل 24 آبان ماه. اعتراضات بوشهر 24 آبان.
24 آبان راه رو بستیم فرهنگشاد. بر اساس ویدیوهای رسیده به ایران اینترنشنال، تحسن و تجمعات دانشجویی به دانشگاه سایر شهرها هم گسترش پیدا کرده. در رشت، تهران، اهواز، تبریز، خمینیشهر، دامغان و شهرهای دیگه دانشجویان علاوه بر سر دادن شعارهای ضد حکومتی خواستار آزادی حسین رونقی شدند. دانش آموزان در تهران تحسن کردند و سر کلاس حاضر نشدند. در شیراز هم دانش آموزان ضمن تحسن عکسای خمینی و خامنه‌ای رو از دیوار پایین کشیدند و بعد از لگدکوب کردن اونها رو پاره کردند.
همونطور که در تصاویر هم دیدید، در پی فراخوان‌های متعدد علاوه بر اعتصابات گسترده، تجمع و اعتراضهای دانشگاهی و دانش آموزی وسیع هم در بسیاری از دانشگاه و مدارس ایران در روز دوشنبه شکل گرفت. همونطور که می‌بینید مسیح علی‌نژاد خبرنگار و فعال مدنی اینجا در استودیو به ما پیوسته. قبل از اینکه بیایم داشتی به من میگفتی باورت میشه، خودت باورت میشه؟ برای این گفتم باورت میشه، برای اینکه همین الان حکم در واقع اعدام صادر کردن. 227 تا نماینده گفتن که باید کسانی که معترض بودن اعدام بشه. آبانی رو که الان تو شعارها بوده، آبانیه که معروف شده به خونین، آبانیه که 1500 نفر رو، تازه آماریه که رویترز داده و بسیار بیشتر از این کشته داده. یعنی نه اصلا جهان شگفت زده است که این همه حکومت آدم میکشه ولی باز مردم کف خیابونن. این مردم جهان رو شگفت زده کردن، در برابر شجاعتشون همه انگشت به دهانن. برای همین خودم هم گاهی وقتی نگاه میکنم میگم تاریخ همیشه مملو از اسطوره هاست، در حالی که کف خیابونهای ما تو ایران اسطوره ها دارن مبارزه میکنن. احتمالاً دولت‌های غربی بالاخره اون اوایلش مطمئن نبودن، یه هفته 2 هفته 10 روز داشتن بررسی می‌کردن که چقدر ادامه دار خواهد بود. اما امروز صداهایی که داریم میشنویم، چه از بیل کلینتون رئیس جمهوری قبلی آمریکا، چه تصویر شمارمون پشت داریم می‌بینیم با امانوئل مکرون، تصادفی نیستش که مکرون حاضر با تو عکس بگیره، میدونه که یک اتفاقی داره میفته در ایران. ببینید فقط این نیست، از دیدگاه من اتحادی که کف خیابون به وجود اومده به خارج کشور هم رسیده. اولین باره که شما میبینین یک اتحاد بزرگی شکل گرفته بین داخل کشور و خارج کشور که چگونه در واقع مردم عادی تو خارج کشور تو راهپیمایی‌ها حضور پیدا میکنن. قبلا فقط شاید یه تعدادی فعال حقوق بشر، روزنامه‌نگار بودن، ولی الان سیاستمدارای جهان باید از مردم خودشون رأی کسب بکنن، باید از مردم خودشون در واقع اعتبار کسب بکنن، ولی میبینن مردم کف خیابون تو تک تک کشورهای غربی هنوز جلوی سفارتخونه‌ها، هنوز جلوی سازمان‌ها، هنوز تو خیابون‌ها دارن سیاستمداران غربی رو صدا میکنن. در مورد چی هم صدا میکنن؟ ساده ترین حقوق. یعنی دیگه نمیتونن بگن این از عربستان، این از اسرائیل، این از آمریکاست. نه خیر، این زنیه که کف خیابون به خاطر 4 تا تار مو کشته شده و جامعه جهانی که نوع ادعای حقوق بشری داره نمیتونه سکوت بکنه. دیدار با مکرون هم همین بود. من وقتی دیدم دست داد با آقای رئیسی، مثل همه شما، اصلا خودت تو وقتی دست دادن شدی عصبانی نشدی؟ زمانی که دختر جوان کشته میشه و اون میاد با یه لبخند زشت چندشاور به رئیس جمهور فرانسه دست میده، قلب آدم درد میگیره. بهش گفتی همین رو؟ بله. پاسخش چی بود؟ من خیلی خیلی تندتر از این گفتم. وقتی که وارد اتاق شدم، لحظه‌ای که میخواست دست بده، گفتم من اصلا میترسم الان از این دست دادن. کاش قبلش حرف بزنیم، برای اینکه قلبم شکسته. گفت میدونم عصبانی هستی، بشینیم. نشستیم، بهش گفتم باید به صورت من نگاه بکنی. به صورت من نگاه کن. من به تو شبیه ترم یا اون کسی که باش دست دادی؟ و بهش گفتم که قبل از اینکه هیئت زنان وارد بشن، چون من وقتی دعوت شدم برم اونجا، گفتم من میخوام با زنانی بیام که شما چهره جدید ایران رو ببینین. رویا پیرایی که مادرش رو در این اعتراضات کشتن، شیما بابایی، حالا میرسیم به اونجا. ولی قبل از اینکه این هیئت زنان رو وارد بکنم، بهشون گفتم من میخوام به من اول قول بدین که اگر شما قراره که بعد از دیدار ما بگید که من کنار زنان ایرانی میستم، این به درد ما نمیخوره، چون ما ترجیح میدیم شما بیستین و عملگرایانه کاری بکنین، چون دیدار شما برای خانواده های ما، برای تک تک ما خطر داره. اگر شما واقعا میخواید کار، گفت مثلا چی کار؟ گفتم به صدای نسل جدید گوش بکنید. اگر شما نامی غیر از انقلاب بر این میگذارید، واقعا دیگه ما اینجا جایی نداریم، حرفی نداریم. و واقعا مکرون این کارو کرد، گوش کرد. اول توضیح داد، گفت دست دادن من یک کار دیپلماتیکه، من به عنوان رئیس یک دولت باید دست بدم با رؤسای دولت‌های دیگه تا بتونم مذاکره بکنم. گفتش که به انگلیسی it's all about diplomacy. گفتم ولی France is all about revolution. فرانسه مهمترین اتفاقاتش، تحولاتش در جهان معروف به اسم انقلاب. فرانسه برای عقاید انقلابی احترام قائله. شما قراره که برای جواد ظریف و روحانی و خاتمی و ابراهیم رئیسی و خامنه‌ای احترام قائل باشی، یا کسانی که مثل رویا و شیما و لادن که عزیزانشون رو کشتن و بیشتر به شما شباهت و خویشاوندی فکری دارن؟ و واقعا هم اون لحظه تصمیم ناگهانی گرفت، همون جلوی خود ما صدا کرد و گفتش که من میخوام این کارو بکنم. هیئت زنان بیاد، میخوام به مطبوعات بگم که آنچه در ایران اتفاق میفته انقلابه. براش مقایسه کردم، گفتم اگر من نبودم، زن فرانسوی رو تو استادیوم راه نمیدادن، زن فرانسوی رو کتک میزدن، زن فرانسوی حق رقصیدن، آواز خوندن، زندگی کردن نداشت.
این شما میگفتین اشکالی نداره، ما چه فرقی داریم با زنان فرانسوی؟ حکومت آپارتایتی رو ما زنان براش به تصویر کشیدیم و این تازه گام اوله و جهان باید تسلیم بشه. من خریدار این تئوری‌های توطئه که تا غربی‌ها نخوان اینا نمیرن نیستم. به هر حال یک اتفاق رو زمین میفته، غربی‌ها هم واکنش نشون میدن طبیعتاً. اما این برآیندی رو که الان داریم می‌بینیم، کانادا جمهوری اسلامی رو به عنوان یک دولت تروریستی معرفی کرده. حرفای مکرون رو با تو میشنویم، حرفای بیل کلینتون رو میشنویم، حرفای آلمانی‌ها اتحادیه اروپا رو میشنویم. به نظر میاد یک اجماعی وجود داره که جامعه جهانی خودش رو داره آماده میکنه برای گذار از جمهوری اسلامی. برای اینکه جامعه جهانی شرمساره، اینجا دیگه نمیتونه ببینه دختر نوجوان مدرسه‌ای کشته میشه بعد چی بگه، خودشو بکشه کنار. این یک. دومی که من واقعا دست مریضات میگم به تک تک ایرانیای خارج کشور، از حامد اسماعیلیون بگیر تا نازنین بنیادی بگیر تا تک تک، شاید چون من از قلم بندازم شیرین عبادی، خیلی از فعالان و زنان سیاستمدارانی که این دفعه از جاشون تکون خوردن، رفتن، دیدار کردن و تسلیم کردن و مردم عادی رو چون اول گفتم کسایی که کف خیابونن، میخواستم اسامی این افرادم بگم واقعا تسلیم کردن، برای اینکه دولت‌های غربی هنوزم بعدشون نمیاد که مذاکرات هسته‌ای رو پیش ببرن. چرا؟ چون مثلا یک حکومت قوی، یک کاری که اوباما کرد. من دیشب توی نشستی با هیلاری کلینتون بودم و واقعا برام دردناک بود وقتی خانم کلینتون برگشت گفتش که ما توی سال 88 چیکار میکردیم؟ گفت ما باید به ایرانی‌ها گوش میکردیم و خود ایرانی‌ها به ما میگفتن که شما نباید حمایت بکنید و دروغ هم نمیگه. رضا اصلانی که همینجا نشست کنار شما توی CNN با صدای بلند برمیگشت میگفتش که آقای اوباما نباید حمایت بکنه. تریتا پارسی، امثال اینا کم نیستن. تک تک اینایی که در اعضای حالا نایاک، کسانی که تو کانادا هستن، اینا سالها مشاوره دادن، سالها نفوذ پیدا کردن با کاخ سفید و به اونها گفتن شما اگر دست بزنید به ایران تو خطر میفته. من دیشب به خانم هیلاری کلینتون گفتم که اتفاقا من خودم از ایران اومده بودم با اوباما مصاحبه بکنم. شما کاملا ما رو طرد کردین، مردم کف خیابون رو طرد کردین. بعد از 10 سال 13 سال الان آقای اوباما میگه من اشتباه کردم. چه جانها که پرپر شدن. آیا قراره که الان هم این اتفاق بیفته؟ بنابراین من فکر میکنم مردم کف خیابون یک امید و انگیزه رو تو دل مردم عادی خارج کشور به وجود آوردن و فعالان حقوق بشر، سلبریتی‌ها، هنرپیشه‌ها، ورزشکارا، شما علی کریمی رو ببین، ترانه علی دوستی رو ببین، بعد از این همه سال که مردم عادی پیشرو بودن بالاخره الان همه دنبال رو شدن. خب و این باعث میشه که جامعه جهانی شرمسار بشه، نمیتونه سکوت بکنه و پایان جمهوری اسلامی رو داره بوش رو حس میکنه، نمیخواد تو سمت غلط تاریخ بیسته. این پایانی که میگی بوش رو دارن حس میکنن، خیلی ها دارن حس میکنن. به نظر میرسه که بالاخره از نظر ریاضی هم نگاه بکنیم خیلی محتمل هستش که جمهوری اسلامی سقوط بکنه وقتی میبینیم که 3 ماه اینطور مردم همچنان در خیابان‌ها هستن. میخوام از خودت بپرسم که کار تو اون روزی که جمهوری اسلامی سقوط کرد، با فرض اینکه سقوط کرد و یک حکومت دموکراتیک هم اومد سر کار تو چه میشه؟ تمام میشه؟ مسئولیتت به پایان میرسه؟ خودت رو کجا میبینی در فردای جمهوری اسلامی؟ ببین من خودم رو همون جایی میبینم که هر زن ایرانی میبینه. ما خسته ایم، ما واقعا خسته ایم. ما سالها تحقیر شدیم. میدونی به هر زن ایرانی بگی الان خودتو کجا میبینی، یه جایی میبینه که امنیت و آرامش روانی داشته باشه، یه جایی خودش میبینه که مرد ایرانی و زن ایرانی کنار هم باشن بدون اینکه تحقیرشون بکنن، بدون اینکه زخم بهشون بزنن. ببین من وقتی دنیا رو میبینم، جهان غرب رو میبینم که این همه سال بی تفاوت بوده، عصبانیم. تو رسانه‌های بین‌المللی میرم خیلی پولیتیکلی کورکت نیستم به قول غربی‌ها که بتونم آروم حرف بزنم. من که خیلی زخمیم که میبینم زنایی مثل من در خارج کشور بودن، میدونستن حق زن ایرانی کف خیابون چیه، ولی رفتن مشاوره غلط دادن. برای همین من دلم میخواد الان تا میتونم، الان از من هر چی بپرسی من همین رو میگم، تا میتونم جامعه جهانی رو همراه بکنم. بالاخره به اینجا رسیدم. میدونی هر چی زخم زدن من با اون زخم‌ها جنگیدم، زخمامو بغل کردم، خودم رو قوی کردم که از رو نرم، بتونم جای اون تک تک اون مالکشا رو پر کنم و کردم. الان من فقط خار تو چشم جمهوری اسلامی نیستم، من خار تو چشم تک تک اون کسایی هستم که ایمیل زدن به واشنگتن پست. میدونن دوربین شما کجاست بهشون بگم، میدونن
ایمیل زدن، همون شمایی که ایمیل زدین به واشنگتن پست، ایمیل زدید به داووس، ایمیل زدید به CNN، به تک تک جاها گفتین مسیح جنگ طلبه، گفتین مسیح طرفدار ترامپه، همون خبرنگاری که تو لوموندی، همون خبرنگاری که توی نیویورک تایمز، تک تک شما شکست خوردین. من اینکه الان من میتونم به دنیا با پرقدرت ترین کشورها دیدار بکنم، بگم به مالکشا گوش نکنید. من اینجایی که الان هستم و دوست دارم، به اونجایی که باید برسیم فکر میکنم، رویای من هست، ولی اینجایی که هستیم و دوست دارم که میتونم تو چشم همه اونایی که حکومت ایران رو نرمال نشون دادم نگاه بکنم، بگم نه تنها منو نتونستین حذف بکنید، شما زن ایرانی، مرد ایرانی رو هم نتونستید حذف بکنید و صدای مردم عادی کف خیابون بلندتر. حسین رونقی رو بگم چون بدهکارم بهش. حسین رونقی زودتر از همه اومد علیه مالکشی‌های خبرنگارای خارج کشور نوشت، الان تو زندانه. مجید توکلی، توماج صالحی، اینا فقط علیه جمهوری اسلامی نجنگیدن ها، اینا خیلی مهمه. تمام کسانی که در خارج کشور صدای توماج صالحی رو خفه کردن که گفته بود سوراخ موش بخر، همه اونا شکست خوردن. اینجایی که ما الان هستیم یه جای تاریخیه. آینده برای من، برای تو، برای هر کس دیگه یه جای امن و آرامه. اما اگه منظور تو سیاست، تو جای در قدرت، بدون تعارف میخوام بپرسم آیه مردم ایران تصمیم میگیرن، بگذاریم که این جمهوری اونا اسلامی که تصمیم میگیرن، ولی خودت تو به عنوان مسیح علی نژاد میخوای نقشی سیاسی بازی بکنی در فردا؟ نه، من الان فقط میخوام از این جمهوری اسلامی کثیف، قاتل، آدمکش عبور بکنم. آینده ایران رو انتخابات و صندوق رأی که مشخص میکنه. میدونی ما الان گرفتار این حرفا نباید بشیم. وقتی نوجوان داره کشته میشه، راستشو بگم کدوم آدم تو خیابون الان شعار میده چه نوع حکومتی میخواد یا چی میخواد؟ همه میخوان که جمهوری آدمکش بره، همه میخوان جمهوری اسلامی بره. منم مثل همم دیگه. ممنونم از تو مسیح علی نژاد اینجا در استودیو. ممنونم از خودت. در آنچه به نظر گسترده ترین اعتصاب از شروع اعتراضات بوده، کارکنان ذوب‌آهن اصفهان، مغازه‌داران بازار بزرگ تهران، منطقه چراغ برق و منطقه تهران پارس و همینطور کسبه شهرهای مثل تبریز، کرمان، یزد، بندرعباس، کرمانشاه، پاوه، بوکان، سقز، مشهد و مریوان به اعتصاب‌های سراسری پیوستند. اعتصابات سراسری 24 آبان ماه ذوب‌آهن اصفهان. زن، زندگی، آزادی. مرد، میهن، آبادی. امروز آبان 24/1401 بازار حمومچاله تهران تعطیل کردن، شدت هم گازاشک‌آور زدن، مردم هم خیلی اذیت کردن و هم تعطیل کردن، دارن میرن. بازار تهران 24 آبان تمام اعتصاب. اعتصاب پاساژ موبایل تو شهر رباط کریم برای مردم خوب عزیزمون. تمام کسبه ها شغل خودشون رو تعطیل کردن. شماری از کسبه پاساژ علایالدین در تهران هم مغازه‌ها رو بسته و به اعتصابات سراسری پیوستند و علیه رهبر جمهوری اسلامی شعار دادند. بیست 1401 پاوه.
شهرستان مهاباد، پیوستن کلی بازار، تعطیلی مدارس، پاساژها، فروشگاه‌های زنجیره‌ای به اعتصابات سراسری 24 روز 26 آبان، تعطیلی کلی بازار، فراخوان برای 7 شهید راه آزادی شهرستان مهاباد، فراخوان برای یلدا و قزوین، فراخوان برای تمامی مردم آزادیخواه ایران، فراخوان سراسری 3 روز تعطیلی و اعتصاب، 3 روز به امید زندگی، به امید پیوستن بازاریان با شرف تهران به این اعتصابات. اینم که بازار انقلاب شیراز و امروز هم 24 آبان اولین روز اعتصابات، همه تعطیل و هیچ کس هم باز نکرده. زنده باد ایران و ایرانی. تعدادی از کسبه شهرهای کردنشین که در هفته‌های گذشته بارها در حمایت از اعتراضات مغازه‌ها رو تعطیل کرده بودند هم به اعتصاب سراسری روز 24 آبان پیوستن. همکارم شاهد علوی اینجا در استودیو با ماست. تکان دهنده است تصاویر رو که آدم می‌بینه، نه فقط اعتراضات بلکه بازارهایی که اینقدر همه همراهی کردن و کرکرها رو پایین کشیدن و بستن. بله، در واقع به تعبیری برگ دیگری از این انقلاب شینا ورق خورد. عملاً ما تجربه داشتیم در شهرهای کردستان اعتصاب بشه، عملاً بسته بشه، مرتب بوده، حتی به رویه شده بود. چهارشنبه ها خیلی دیگه تعجب نمی کردیم، اون اراده، اون مقاومت، اون فرهنگ مبارزه اونجا هست و همیشه هم اعتراضایی بود، حتی بیانیه نوشته بودن. در واقع در هفته گذشته داشتیم که انتقاد و درخواست و در واقع حتی به یک معنا نصیحت که شما کجایید بازاریان تهران، هم صنفان عزیز ما در شیراز، اصفهان و کرمان. امروز روزی که احتمالاً دیگه الان این نامه رو باید همه در واقع اصناف در ایران بنویسن، مثلا برای اون بخش از مغازه‌ای که مثلا در سمنان باز بوده، مثلا میگم سمنان، چون از سمنان چیزی ندیدم. به این ترتیب اون چه که دیدیم امروز به یک معنا تبلور اون خواسته بود که قبلا انقلابیون گفته بودن، به هم پیوستن همزمان اعتصاب‌ها و اعتراض‌ها. یعنی ما در روز سه‌شنبه 24 آبان، یعنی دیروز اولین روز سالگرد اعتراضات آبان 98، در راحت میتونیم بگیم بدون هیچ تردید، یعنی در 100 شهر عملاً بازارها بین 60 تا 100% تعطیل بودن و همزمان در نقاط متعددی از شهرهای اعتراض بوده. یعنی اگه الان من به شما بگم که در روز سه‌شنبه ما بیش از مثلا نزدیک 200 نقطه ایران مردمی بودن که خیابانی رو، محله‌ای رو کنترل کردن، یا مأمور بوده یا نبوده و اونجا شعار علیه حکومت برای انقلاب، زندگی آزادی خوندن و همزمان در واقع از همون سر صبح تا انتهای شب که دیگه الان گذشتیم وارد روز در واقع چهارشنبه شدیم، در طول روز مغازه‌ها تعطیل بوده. در یه جاهایی من الان دارم نگاه میکنم میشه گفت حد نزدیک مثلا 20-25 شهر غیر از داروخونه و یا نونوایی‌ها جایی باز نبوده، در جاهای دیگه نه. بله، ما میگیم 60-70%، یعنی برخی محلات کاملا تعطیل بوده، بازارهای اصلی کاملا تعطیل بوده، حالا برخی خیابان‌ها باز بودن. این وسیعه، یعنی از مثلا جای مثل اگر اشتباه نگم بستک یا بندرخمیر در هرمزگان بگیرید تا مثلا عوض در استان فارس، تا ایزه در خوزستان که ما در 96 ایزه رو خیلی میشنیدیم، این مدت نشنیده بودیم، تا جایی مثل تهران که همون بازاران محافظه‌کاری که به تعبیر سیاسیش نه معنای منفیش عملا امروز بسته بودن همه بازار رو، در حالی که حکومت پشتشون بود، اصناف هشدار داده بود. این به نظر من خیلی مهم بود. حالا نکته دیگه هم هست اگر وقت داشته باشیم. آره، در همین روز خب این اعتصاب‌ها حکومت رو وادار به واکنش‌های خیلی در واقع غیر قانونی، شلیک، آزار کرد. یک موردی که من در توییتر دیدم خیلی وسیع پخش شده بود، مثلا در همون اعتصابی که در سندج در مقابل دانشگاه کردستان مامورین حمله کردن، تیراندازی کردن، یک شخصی به اسم عیسی بیگلری، یک جوان انقلابی اونجا 3 گلوله با گلوله جنگی جانش رو از دست داده، پیکرش بیمارستان کوثر منتقل شده. من دیدم فراخوان‌های متعددی در ادامه همین جریان انقلابی، مثل تجربه‌ای که ما داشتیم به دانشگاه شریف برای آقای رونقی که به مردم میگه مقاله بیمارستان کوثر برید چون مامورین میخوان پیکرش رو بدزدن،
چون در واقع انقلابیون میگن که خانواده‌اش خاصشون اینه که با همون در واقع احترام و عزتی که بقیه جانباختگان رو مردم رفتن به خاک سپردن اتفاق بیفته، بیمارستان کوثر در سنندج اینم قابل توجه بود، به خاطر اینکه عملاً الان اونجا بیمارستان کوثر سنندج اعتراض هست، تجمع مردم جمع شدن، هرچند مشکل اینترنت باعث شده که ویدیو خیلی کم بگیریم. ممنونم از تو شاهد علوی، همکارم اینجا در استودیو. نشست گروه 20 امروز در جزیره بالی اندونزی شروع شده. همکارم آرش علایی در حاشیه نشست با جان کربی، هماهنگ کننده ارتباطات راهبردی شورای امنیت ملی کاخ سفید گفتگو کرده و از او در مورد واکنش دولت بایدن به سرکوب معترضان در ایران و اقدامات کاخ سفید در این باره پرسیده. تاکنون ما پلیس امنیت اخلاقی، نهادها و اشخاص را در ایران نه فقط برای سرکوب خشونت‌بار، بلکه به دلیل قطع اینترنت و جلوگیری از دسترسی مردم به دنیا تحریم کردیم. ما همه گزینه‌ها را در نظر خواهیم گرفت. این رژیم باید دستگیری، سوء استفاده، ضرب و شتم و کشتن شهروندان خودش را متوقف کند. این شهروندان فقط تجمع آزادانه کردند و به سیاست‌هایی که به آنها دیکته شده و از آنها رضایت ندارند به صورت صلح آمیز اعتراض کردند. انتخاب با رژیم است، باید کار درست را انجام دهد و ما به روشنی این را عنوان کردیم. در مجمع عمومی سازمان ملل در سپتامبر، وقتی که این اعتراضات آغاز شد، رئیس جمهور ایالات متحده در سخنرانی خود با معترضان ایرانی اعلام همبستگی کرد. این موضع تغییر نکرده و نخواهد کرد. کاملا واضح به تمام مخاطبان در ایران و جهان اعلام می‌کنیم که این رژیم با چنین رفتاری با مردم خودش و با کمک به روسیه برای کشتن مردم بیگناه اوکراین هرچه بیشتر منزوی خواهد شد. ایالات متحده قاطعانه از حق اعتراض مسالمت‌آمیز، آزادی تجمع، آزادی بیان در اعتراض به قوانین و سیاست‌ها حمایت می‌کند. این حق مردم ایران است که خواهان تغییر باشند و ایالات متحده همواره از این حقوق دفاع می کند. همینطور آرش علایی نظر جان کربی درباره ارسال پهپادهای انتحاری جمهوری اسلامی به مسکو و همزمانی اون با سرکوب خونین معترضان داخلی رو هم پرسید. اطلاعات خوبی داریم که نشان می‌دهد از زمان شروع این جنگ ایران به روسیه پهپاد می‌داده. همچنین اطلاعاتی داریم که نشان می‌دهد که آنها به دنبال ارسال پهپادهای بیشتر به روسیه بودند. اکثر این پهپادها انتحاری هستند. اینها پهپادهای شناسایی نیستند، فقط به منظور هدفگیری و کشتن طراحی شدند. اوکراینی‌ها سخت مشغول کار هستند و توانمندی پدافند هوایی با حمایت‌های ما در حال بهبود است. همین هفته پیش رئیس جمهور از ارسال سامانه ردگیر هاک به اوکراین خبر داد. ما تنها کشوری نیستیم که این کار را می‌کند، اما ایران در این جنگ مستقیماً از روسیه حمایت می‌کند. ما هم به صورت یک جانبه و هم در هماهنگی با متحدان و شرکایمان در جهان در تلاشیم تا این رژیم را در مقام پاسخگویی قرار دهیم. ما هم در ارتباط با حمایت این رژیم از روسیه و همچنین درباره برخورد رژیم با شهروندانش این کار را انجام داده ایم. حتما بیانیه جیک سالیوان را امروز دیدید. ما از تمام راهکارهای موجود برای پاسخگو کردن رژیم استفاده خواهیم کرد. رژیم می‌تواند تصمیم درستی اتخاذ کند، دست از کشتن مردم خودش بردارد، اجازه تجمع آزادانه و اعتراض صلح آمیز بدهد. آنها می‌توانند از ارسال سلاح‌های کشنده به روسیه دست بکشند. در ادامه این گفتگو آرش علایی نظر جان کربی رو درباره ممانعت ورود خبرنگاران ایران اینترنشنال به قطر برای پوشش خبری جام جهانی پرسید. از رژیمی که در داخل کشور خودش ارتباطات آزاد را قطع می کند و از دسترسی ایرانیان که خواستار برقراری ارتباط با جهان هستند جلوگیری می کند و برای رسانه‌ای آزاد مانند شما مزاحمت ایجاد می کند، انتظار دیگری نمی رود. ما آزادی رسانه‌ها و مطبوعات را محترم می شماریم. رسانه‌های آزاد نه فقط دولت‌ها را پاسخگو می کند، بلکه به بالا بردن سطح دانش مخاطبان
مخاطبان نیز کمک می‌کند. ما قطع و مانع تراشی برای پوشش رسانه‌های آزاد را محکوم می‌کنیم، به خصوص در شرایط فعلی که خیلی برای مردم ایران اهمیت دارد که بدانند که در کشور و خارج چه می‌گذرد. ما سخت مشغول کار هستیم تا راه‌های جایگزین را برای دسترسی ایرانی‌ها به اینترنت بیابیم. ما اهمیت این موضوع را درک می‌کنیم. مطمئن باشید که ایالات متحده متعهد است که به تلاش برای برقراری دسترسی آزادانه ایرانیان به اینترنت ادامه دهد. در 1-2 ساعت گذشته خبری فوری به دست ما رسیده. اسوسییتد پرس از اصابت 2 موشک روسی به مزرعه‌ای در لهستان در حدوداً 25 کیلومتری مرز اوکراین خبر داده. یک مقام اطلاعاتی آمریکا در گفتگو با اسوسییتد پرس گفته بر اثر این اصابت 2 شهروند لهستانی کشته شدند. بر اساس این گزارش مقامات ارشد لهستان به دلیل آنچه وضعیت بحرانی خوانده شده نشستی اضطراری برگزار کردند. سخنگوی وزارت دفاع آمریکا گفته در حال حاضر قادر به تایید این گزارش نیست. کاخ سفید هم گفته در حال همکاری با دولت لهستان برای جمع‌آوری اطلاعات بیشتر در این زمین است. هوشنگ حسنیاری تحلیلگر مسائل نظامی به ما پیوسته. آقای حسنیاری، اگر این ادعا درست باشه، اگر این موشک‌ها روسی باشن و 2 شهروند لهستانی رو کشته باشن، چقدر به نظرتون این احتمال وجود داره که ناتو وارد درگیری بشه؟ ببینید ممکنه که روس‌ها در این مورد میشه 2 سناریو تصور کرد. یکی این که روس‌ها اشتباه کردن و اشتباهی خاک لهستان رو هدف قرار دادن و یا اینکه عمدی بودن به این معنا که روس‌ها از اونجایی که به تدریج دارن زمین‌هایی رو که در ابتدای تجاوز به خاک اوکراین گرفتن باز پس میدن، ناچار هستن که این سرزمین‌ها رو ترک کنن و ممکن هست که روسیه در صدد این باشه که با جهانی کردن این جنگ، با ورود به کشورهای خارجی این امکان رو به وجود بیاره که جنگ رو توسعه بده و در نتیجه با این امید که بتونه اون رو پایان بده. منتها چیزی که بسیار مهمه اینه که اشتباه بزرگ ولادیمیر پوتین در این مورد این است که به یک کشور عضو ناتو حمله کرده. میشد روسیه ممکن بود برای اینکه درسی بدهد به دیگران به کشور مولدووا، کشور کوچکتری در همسایگی حمله کنه، ولی این حمله‌ای که به لهستان انجام شده به طور قطع ناتو رو در وضعیت بسیار دشواری قرار خواهد داد، به خاطر اینکه طبق منشور این سازمان حمله به یک کشور حمله به تمام کشورهای عضو محسوب میشه و ناتو ناچار هست در این زمینه یک عکس‌العملی نشون بده. بایستی دید که این به طور قطع همکنون تماس‌های دیپلماتیک زیادی در جریان هست و همینطور تماس‌های بین نظامیان روسیه، آمریکایی و احتمالاً ناتو تا اینکه روشن شود که به چه دلیلی که چون این امری صورت گرفته و بایستی دید که در صورتی که مسجل بشود برای آمریکایی‌ها و ناتو، در اون صورت شرایط جنگ به کلی عوض میشه، به خصوص که در هفته‌های اخیر ولادیمیر پوتین اعلام کرد، حرف از این زده که میشود سلاح هسته‌ای در این جنگ به کار برد، یعنی که وضعیتی کاملا جدید در عرصه اروپا و جهان به وجود میاد که کشورهای مختلف به ناچار بایستی در برابر این زیادخواهی‌ها، تجاوزها بایستن، وگرنه نظمی که همکنون مورد تهدید قرار گرفته به کلی بی‌ثمر خواهد. آقای حسنیاری، همین الان راشا تودی یا آرتی خبرگزاری وابسته به دولت روسیه رو دارم نگاه میکنم. وزارت دفاع روسیه گفته که اصولا اصلا چنین حمله‌ای یعنی ادعا کردن از سمت روسیه صورت نگرفته و مدعیان که این اقداماتی از سمت غربی هاست برای بحرانی تر کردن بحران فعلی در اوکراین. حالا که روسا به طور کامل اصلا میگن همچین شلیکی صورت نگرفته که بخوام بگن اشتباهی بوده، فکر میکنید که مسیر به کجا احتمالاً ختم خواهد شد؟ به نظر من بسیار بسیار بعیدی که لهستان و یا آمریکا چنین صحبتی رو به پیش بکشن در مورد حمله موشک‌ها به لهستان، در حالی که اساساً چنین حمله صورت نگرفته باشه. اگر نگاه بکنیم به تاریخ
ریاست جمهوری ولادیمیر پوتین می‌بینیم که از روز نخست با دروغ شروع کرده. در جنگ اوکراین این وضعیت رو کاملا می‌بینیم. بعد از اینکه آمریکایی‌ها به طور خیلی روشن تصاویر ماهواره‌ای رو نشان دادن از جابجایی نیروهای روسیه و نزدیکی بسیار زیاد اونها به مرزهای اوکراین، روسیه اعلام کرد که اساساً چنین هدفی رو نداره و آمریکایی‌ها دروغ میگویند. بعد دیدیم که خب روسیه حمله کرد و همین دروغگویی‌ها رو در موارد دیگری تا به امروز و حتی در مورد همین حمله‌ای که به لهستان احتمالاً صورت گرفته ادامه میدن و خب از این نظر دولت روسیه اعتباری نداره. منتها این میتونه همونطور پیشتر اشاره شد یک وضعیت بسیار خطرناکی رو در جهان به وجود بیاره که از اونجایی که دو طرف روس‌ها و در طرف دیگر آمریکایی‌ها و بعضی از کشورهای عضو ناتو دارای تسلیحات اتمی هستند، ممکن هست که یک چنین جنگی در بگیری که خب فاجعه خواهد بود برای کل جهان. ممنونم از شما هوشنگ حسنیاری، تحلیلگر مسائل نظامی و امنیتی. و ممنون از شما که بیننده 24 بودید. برنامه رو با تصاویری زنده از سکوی پرتاب آرتمیس در فلوریدا به پایان می‌بریم.